سلام، آیدا هستم. قراره امروز براتون پیاز خورش و فسنجون درست کنیم. امیدوارم که لذت ببرید. انا كده عارف فسنجان نخي كتشامي روشنا كون صدا بخاني بيدا قصو انا رو بده دوكني اینجا قصو انا رو روسری خواهم بدم خانم اجازه بدید من شمی روسری ترسم موده که غذا میم بدن شمی دوستان خانه بعد میخواخور که همیشه اما همه خانم بومی بعد میخواخور خود روسری بزن سده هی همه بود شمی روسری بزنید بابا یک کسی نیست مردی نیست بزنید میخواخور خود روسری بزن سده خلاصه آخر سید دختره بگفته که خاله یه ذره روسری تو بده بالا ببینم کچل مچل نیستی حالا تو رو بزن خودی من پس عروس انتخاب بکنه اولی کاری بودن دوسری بس دی بیدار کجا حقیقت دارو بخدا کچلی بود آخه بخدا حقیقت دارو بس دی بدن گویا مثلا بس می خاطر گفتی خود با هم خواستگاری اولی کاری خود مرتبط خود دوسری بگه خب گفتم خدا چی خدا گفتم شرم تو پیس موقعی ما بزرگ من ولی خب مثلا عروس انتخاب کنم دندوناشو نگاه می‌کردم. آیا اول سر من یه بار خندیدم گفتم مگه اسبه. عروس داماد بوسیدی عروس داماد بس عروس داماد هیچ وقت شما روسری نمیذاشتن. مادرم اینو میذاشتن همیشه چرا ما قدیم مثلا امی زمان نه قبل از ما مثلا میمارش همیشه روسری مادرم میذاشت همیشه این روسری داشتن. آره همیشه روسری مثلا حجاب کامل مثلا اتویی نده خوش روسری ات دوسه حتما آره مثل لچک لچک که مثلا مون نیفته تو غذاشون و اینا ولی کلا تو شمال اونقدر به حجاب زیاد اكيد بس اهمیتش کی نده مدل لچک شبیه خونه مادر بود. آره آفرین دقیقاً همونطوری مثلا قدیما سوبریشتی کما چاتر دوسه ولی واقعا الان من فکر کنم میشن کار درستی کرده برای اینکه آفرین آره کمر گرم داشته خب به خاطر میتونستی کارهای سنگینم بکنید کمر از بچه‌هاشون هم می‌بستن توی آره خوشیات دوسته چاتر دوسته مشکل نه اینجوری دارین شما میسابین میره عقب میاد مال من بلند میشه میفته دوباره این عیب نداره تمرین تا نکرد الان از کار نبودیشه به خاطر ها اینو نه گله کی بلند نی دختر به خاطر اینکه بابام که شمالی بود مامانم که شمالی نبود بعد اینا تو خونه با هم شمالی حرف نمیزدن بابام همیشه با مامانم فارسی حرف میزد بعد جالبه مامانم کامل بلده ولی من بلد نیستم مامانم هم میتونه حرف بزنه هم میتونه متوجه بشه زبان رو یاد بگیری خب دیگه مامانم برای اینکه با خانواده همسرش بتونه گفتمان کنه مجبور بود دیگه بعد اولش خیلی براش سخت بود اومده بود میگفت همه با هم گیلکی حرف میزدن بعد من نمیفهمیدم اینا چی میگن بعد فکر میکردم دارن پشت سر من صحبت میکنن بعد این رمز موفقیتش بود انگیزه داشت من انگیزه ندارم فوزن جان هوا گرما اما تابستانی نخوریم زمستانی بیشتر مصرف کنیم چون هوا سرده هم فوزن جان چسب آدمه فوزن جان الان همین بالا بود فرضی ای بعدی با فوزن جان شغلیم همین مزدنی بالا مره با همین باغ سیر مره اون مره اصلا دی بگو 20 انا عتی بدر انا رو از آگو از اوره بر چولو باز تکانه باز بیا ها باش ها این شکل تون بکن با خدا هیچ کار نرو تون حالا نه نمیرزه هیچی نمیشه اگرم ری خود دست جمع میکنه دیگه بابا خوب الان یاد گرفت دیگه آره صد باریک الله یه دست اونقدر اون بقول قدیما گودو بگو این شکلی آفرین من نمیشه همون سبزی رو خوب عزیزم اما که 6 سال کار کنیم بیا اون موقع که مولینکس نبود اما انکار نه اما خودم دست بود حتی سبزی هم با چیز حسابستی می من اونو بلدم به جون خودم اونو سبزی بلدم بلدی حسابی با اینو ولی بلدم چون مامانم هم این کارو تالا با دست انجام نداد اما چون گل مردیم هم ساتوری دنیم هم سیلی یه ذره آب می‌خواد چون آب سردن باعث بکن بازه باشه اما دبا خب آخرش اگه لازم حالا برای من کجا شلو یا صدا بخوام بشیم این تاشم بکنم آره رنده اگه نمیخوام بعد بکنی نه رنده چرا پیاز فروش رنده نیم پیاز فروش رنده نخونه چی تنش راهر بده داره رنده چه داره چیزی تو رو دلشونم بخواد وای چیزی بورد داره قدیم اوتی با تایت خرید بود خدا دختری که دست کمال نداشته نو بوده اما دی همین مثلا مرد بودم خیلی تو کم میدونی حالا دست کمال ما چیه ما بتونیم با مردا این دور زمانه بگیم مردکم با خوبی یعنی مردگا اینا همو تو بدو دیگه حالا صدا بخوام قدیما مثلا عروسی بو همو با هم دیگه نشدیری پیاز سرخ بودی غذا چه مثلا مازه اردو سابسری بعدن
هر کس خاصه خب پسر از دم بوده خب مثلا همسایه فامیلان باره بوده دی آره آفرین. باره چی بود باره تو بهره گویم میگم بهره. باره اینه که مجموعه مثلا دیدی آفرین. پیاز همین طرف هم. سبزی برای عروسی کمک میکردن مثلا اون قدیما اون گفتی باره اصلا باز اردک. برنج مغزگردو آلو قیسی روغن زرچوبه هم حتی فداده بعضی. آره سی تا اینا پیاز خوب کردن سبزی پیاز مگوش میشم قدام سبزی پیاز مثلا اگه مر بداشته دی ارزق بداشته یا قاعده تا لنگا گرفته دی بعد لگن مرا کشیدی نیمون بوج بود دی می عروسی تشکوار شکوه فسنجان سیرغالیو داماد خاله اونه ما داماد خاله تشکوار فسنجان ترش کباب چیه؟ تشکوار قدیمی یعنی مرغ سرخ کنه سیبزی من بادمجان نه اما آل مسلمان با فسنجون داشتیم. اصلا عشان غذاهای چیز داشتیم مجلسیه غذای امروز خاطره عاشقانه داره که من جوش مرغ بنا پیاز زرجوی بعد نمک دو گدام آن استاد کم نگین جوش کنه تا پیاز آماده ببین پیاز پروژه بعدی ارجان بخاطر اینکه پیاز بدون سرخ بود همون درون خوشگلو همون این شکلی چون پیازم تازه است آره پیاز تازه لیگنی به آلو مسلمان مثل لینو قدیم الان دی همون به ماشینی ولی مال تا توانایی دارم عشان کارم به مشکلاتتون فکر کنید گریه کنید مرا گری نگیری چی بابا مثلا ولی من عروس مذاکره آوردیم برده واقعا مرا گری نگیر اون موقع هم خوشحال بوده دخترم وقتی ازدواج کرده حتما خوشحال بوده آره من خیلی دوست داشتم من بابا می بابا بزرگ می پیر بابا بزرگ خود دخترم مرد ده بدن از قدیم مثلا از درجه باید بیرون بده درسری فریده وگرنه دختر نبوده حتما عروس برای باید پول فدیده وگرنه عروس نگشته بودن اونو گفتی درسری برادر اون وسط چه نقشه داشت من چی دارم قلدر بوده دزای تا گوی بگفته خدا حافظ می پیر بابا خوری از درس خوش کنو گوی تو چرا خوش بگوشی گوی خدا حافظ خود دیل بپوشی خود دختر که برده دی حقیقت در خوش بگو این کارا رو کردن قدیمی ها ولی می بابا خوش این کارا رو نکرد می بابا بزرگ مجد خوش بگو من نرم چرا من گری نبود ما سال 65 عروسی بودم دوم فروردین بعدن از بس که باران بارسته سه صدیق زیاد خورده بودیم اصلا اونم برای یاد نیم یعنی نگیریه کرده تو بیش ما بابای ماله بعدم باران بارسته سه قدیم ما خواهد جادن مثلا حتی اسفال نو چیز نو ده همه بود شلو باطلا لباس سفید شد سیاه می پیر خانم اول عشان خانه از یک باکلاستر بود همه خانوز آخرتر بود همه کوچان شول چی شول واسه چگم تو کدیشی نه حالا داشتم لباس عروس زدم بالا زیرش دو تا چکی نه حالا داشتم حتی ما تا بوجر با مو ستاره بوده چی ستاره حتی چجور صدیق بخورده به فرده آفتاب ولی ولی همه جا چول بیه واسه چگم تو کدیدی بخورده بالاخره عامل خانم نردقی بود داماد خانم شامدقی مرا یه پیاده از یه بساط بارده داره بودی چی کاری داشت میبگونا راست بده فردم دانست میشه خماره بده نه مرا بوده دور بزن نه مرا تجاب بودن نه مرا سواسرا بودن نه مرا فهمون بودن ما هم داشت میکردیم نگونا چی کاری داشت من الان که دارم فکر میکنم بهش قشنگ رسیده بود بهش قشنگ زمین من فرادم که پریستان مرا بلند بگیدم کاری بگونه من نبود شیری و نبود فراد همین نبض بازدم که امروز بودم دیمرا بلند نگیدم والله نه خوب کار بکنی گریه نبود ولی اما اینقدر گریه بکنیم حالا که بودیم نه خود اصلا من نمیشه مرا کاری نگیدم صدا تایتانی که سومه فرا رو بهتون معرفی میکنم جک و رو اون عاشقانه هایی که داشتیم میگفتین ادامه بدین زیادی نریم عاشقانه نمیشه بویه اما مثلا هم دیگه دوست داشتیم ولی خدای الان من سنو ولی مثلا من مردمان من آقا سروازی است و من مردمان نامه آورده من نوشتم فادی می آقایی ما چیزای بند نوشتیم چی نوشتیم یعنی میخواد به ما استرس ندارم با نداشتیم نه خدا من مردمان رو بیام نهج البلاغه میخوندم مثلا همون دوست داشتیم مثلا من آقای باقم خدایی ما خیلی مردمان هم داشتم هم داشتم همه خانم صدا بخونم مردمان هم داشتم همه خدا بیامرزه خدا شکر من دوست داشته خدایش حق داشته من دوست داشته ماشین خیلی خوب بود من میره تعریف کنم این ترسیده با هم دیگه حرف بزنن الان فرق کنم می آقا می خلاف سر بخواب ارتشی بود از بندر عباس اموی ایت سامسوری تشه چیپ بزه از چیز اموی از بندر عباس اموی اول امی خانه
به این که خاله بدینه نه اینکه خاله دختره همه تره بیدین همه تره بیدین خب عشق بیدین بعدن شوی خمار خانه که بیزیرتر بود ایشون از تو همون سبد سیبشو انتخاب کرد عاقبت خیر دست در این یه کوچولو رو اینوری قورت کردم نه خال دست نه در اینجا نمونه یکی اینوریه زگا قربان دختر قربان تو همه کار کرد کنید زه خدا تر همه بود آره قشنگم آره دختر خوشگلم همه پیاز باشه پیاز دست چالش بین دو نفر بی. برای آشپزی من نه همین نمک وسط تو دکن نمک تو کن ولی خدا زرجو بدن قرمزی بزن نمیدونم حرف اینو گوش بدم نمیدونم حرف اینو گوش بدم آیده اما اول روغن دکنم بله. ماشین چیز بگو بعد نمک دون زرجو یکی اول روغن میریزی یکی اول نمک میریزی زرجو بدون بودی بخاطر چی پیاز سیاه بود وای دیدی پیاز بیمیره بعد اما زرجو بدون کنم عندي حیوان پیازم میکشیم الان زیاده کن بده نه آب زودتر بود سرخ خورد شما چند تا بچه دارید؟ من 2 تا دختر دارم ازدواج کردن؟ از وقتشون ازدواج 15 کردن سال دختر ازدواج کردن میشه آلمان ای تمام بودم میشه آلمان بگم الان آلمان میشه که واسه خوب بده یواش یواش خوب به زایدار بابا بچه چی ماما راست میگه بچه میگه نه خوب بچه دیگه اکسیژن بیشتر استفاده میکنه مسئولیت زیاده بذار داره ولی ما بیچاره مسلمان نبود 7 8 آورده بچه آوردن دکمه برگشت نداره شما ازدواج میکنی اگه اشتباه کنی میتونی به عقب برگردی ولی اگه بچه دار بشون بچه همیشه هست هیچ دکمه غلط کردن نداره نشون همه دیگه به خدا نگویم باور من دارم اینا همه حرف مادر به من. خدا نگه شما میدارم مادرتون تا چند سالگی شما مادر من موقع خودش اینقدر زای کلو دشتگی نتندسته یعنی شما وقتی بچه داشتین مامانتون هم هنوز شما بچه داشت زای دیگه دشته خدا بشه همه نرسید مام بابا رو نگه دارم ولی خیلی کمک من کردن چند سال میتونن ثابت خیلی کنن من کمک کرده به خدا من بچه مثلا تا شایم سن با 90 خواندگی شایم سالگی برای پدر و مادر بچه است خب باشه دیگه این که خوبه که دخترها رو نخواهیم 5 6 تا باوره آخه یه دونه که فایده نداره یه دونه خاصه تنها 4 تا اسیر باورید عبیر خاصه 4 تا باورید مسائل هر قدیمی کس تو مسیر زندگی یه رسالتی داره دیگه یکی یه مادر خوب میشه یکی یه همسر خوب میشه یکی یه دوست خوب میشه یکی یه معلم خوب میشه معلم مثل من یه عالمه دانش آموز دارم که بچه ها من هر چی خودت رو دوست داری مول هرچی به جای خودش زای به جای خودش دانش آموز به جای خودش اون کی زای به آخر تا فایده الان تو بگوی من تی برات کاور کنم آره آن چیز ورد نه استفاده خودنجان یه ذره کلفت بگو انا مرغ تمام حال مرا با هم جوش بکنم هم الان یخم من داره همین شکلی درست میکنم ای خب مرغم یخ زده میندازم که الان یخ بزای یخ بزای هنی مرا با هم خود جوش کنه همون آب باعث بود جوش کنه کم کم هم مرغ پزو همونه گردو خود جان هم سرماش باعث میشه که روغن روغن ده بخواد الان کم کنیم شیم همه پیاز است پیاز رو 1 ساعت بالا سرش وای میستیم تکون نمیخوره همچه سرتو برمیگردونی میسوزه آف تاگیرته من عمه‌هام خیلی دستپختشون خوبه خیلی گیله که در خانه و اینکه مامانم زمانی که اومد چون از زندگی بکنه و چون آشپزی یاد بگیره و اصلا کلا غذای گیلکی رو مامانم از یکی از دوستای صمیمیمون یاد گرفت که بنده خدا الان فوت کردن و مامان الان واقعا دستپختش خیلی خوبه غذای گیلکی رو از گیلک‌ها بهتر درست می‌کنه آخه آشپزی بیال از گیلکن هم عشق همین که باید ان سر جول بیسی یعنی فکر بکن تو خورش در نهیشی اون چی بیرونه معلوم نیست ولی مثلا فکر بکن ترش تره کچا کنی ترش تره با بیشی با این ملاقه پوش بدونی بیشی با این تو ملاقه شده از خودنجان یا ساخته آره بعد ملاقه پل یا همون میرزا قاسمی مثلا میگن راحته دست میرزا قاسمی راحت میگه که باید اون سر جول بیسی غذای باید همیشه حالا لیلا کنی بیشی به امان خدا اون چیزی در نه که من تا پلا آب خیلی نکنم زنگ بزنم تلفن بزنم اون آب خیلی کنم بخار بدغ بدغ عندي ما اوجع عدد ده ترسم می پلا مثلا یه شلب یا مثلا خراب هم میرزا قاسمی که گفتی چی تو چه کنی من میرزا قاسمی رو حتما با جورش باید کبابی باشه و خیلی تفتش میدم آخرش دیگه باید مثل حلوا که ببین حلوا میخوای درست کنیم اینجوری اینو میخواستم بدونم از میرزا قاسمی اینجوری شلپل بدم میاد باید خوشگل باشه به روغن بیفته وقتی بورچینی میخوره جدا مثل حلوا مثل حلوا
مایتون بچرخه باز مثل ما چه این حلوا مثل ما چاقویی بس دیدی بچه سوسول نیستم 20 نوبره بس 20 چون قدیم من صدا بخنم ایده جان مردیم سربازی بسی ترتیبی مثلا ما نه دو خاخور ایده برای اما بدیان نمی همیشه ناسنا فکر کرده حتی خوشن نام بنادو بخاطر میفیر سربازی صدا زک بدیان نمی حالا ما 41 مثلا من نه من 38 41 45 نه شما متوجه 43 من 43 مثلا نه ما که بدیان با من چی سالی بدیان با من چی مای بدیان با من تو شما ساعت نوشته همون درست بودی نه بابا اون موقع حتیبو من یادی تا قیسه بود همین طرف گفته که ما سه می خانم سه 4 تا زایمان کنیشم با هم یهو شناسنامه بگیرم یه چیزی اوتی فکر دیدی میشه ها باشی نه دختر میدونی چی بود اون موقع عموی از خانه امیدی سبت احوال عموی روستا مثلا مغازه جن نیشته دکان جن نیشته بعد همه شده گفته من 2 تا زای برده میزن اون که گفته بعد نگاه نمی‌کردن نه بابا حتی خودش خدا دیده بعد موقع سربازی میشه خدا خانه امید مثلا خانه نه گرده سری دیدی که پسر بزرگ در سربازی نیشی بعد پسرانه بودی جا دیدی مثلا جا دیدی مثلا نیدیدی عشان زن در زاگ درده تو علیه گفتی مثلا 4 شناسنامه فکر دیدی گفتی مثلا عشان زن زاگ درده بود عشان نو برده سربازی بخاطر هم بود سنشون به سربازی میرسید ولی نشید سربازی عشان دنبال امیدی بخاطر چیزی مثلا 4 شناسنامه فکر دیدی تو 4 گفتی انا عاشق زاگ ولی دوست زاگ نشدی می دیگه برای بوش استفاده دانش می دومین برام بوشو دانشگاه قبول بوشو دانشگاه چیز عمران خنده علی آباد گردان خانم اما خواستیم هر غذا بخوریم میمار اشک بده آخ خیلی میرم میزای نیست زیتون برورده بخورم اینکه مادر زیتون برورده چیزا هیچ نخورده با ای خود نه کسی که غذا چه کنه خانم امید دماغ جد در آورده گفتی که میذکر نیست در غذا من مزه نده من اسکوموی چوبش بود بابا من چون ندامو به چیسترش من عاشق برام بابا من چوب با کلاش بابا من یا اصلا مو باشه شما بخوری این چی اسکوموی شما رو بدم الوالو و علوچه انا بابختمو بدن سماق بزنم گلفر بزنم نمک بزنم خوب عالی است بدن هوا میره گرمه خدای ملک آتش بیستیم خونه باز میکنه خودی بود علوچه خشک الوالوی تر با هم انا بابختمو بدن استافی رده بودم بدن اسکوموی شو بدم که برسیم به قسمت جذاب مرده بلا زنده بلا یعنی چی؟ یعنی پیاز یکم که اینجوری خسته شد یه ذره توش آب میریزیم دوباره تفتش میدیم که تو خورش زنده نشه پیاز بمرده بمرده پیاز ببینید انا استرگاگوزان خیلی ساده ولی خروش خیلی خوش میاد این صدا بخنا اینه زیبیل پیاز خواهی ببینید بازار میرویم زودتر چیز بخور زودتر ساخت هرچی پیاز هست میخریم انا همین کشته بازم چون که دیوانه زیاد سیاه بود دی زیادی سیاه بود نه یعنی حالا دیو مرغ من دوگدام با هم چون مرغ با هم نه جدا نه نه من با من دی ورزش شما شید باشکه من دی باشکه نشم شما باغ بولک زنم باغلا کارم مشون نکارم بوم باشکه بیا بس دربچه کوچولو حالا به شایی بشینی اینم خیلی اینو نگاه خیلی گنده خوب دی خیلی خوب ده بس حالا ببینی حالا دا برام ببینی روش کنه حالا گوش کن چون من تازه باشن بل کوچیکو سبز قدر من خویم دارم خوش مزه تر بگم خانش انا دوست دارم آخه شاید بچه کوچولویی که تو قنداق خوابیده طبیعیه یه نوزادیه که تو قنداق خوابیده خوابیده سر هم بغله بدیم همونجا بکنید بریم من خیلی دوست دارم چه خوشمزه مثلا خالی نخورده اون زنانه میزه بشین من موقعی گفتم پیاز استرخا کنم اول آلو من استرخا کنم دکنم ولی غیسه استم آلو وقتی بفر بعدم غیسه بکنم ولی چون تازه سراغ دادن مزه خیلی خوشمزه تر مرغم با وقت بدن لی بخور های بزنیم فزنجانم بشیش بدن بنو
دیشب چون؟ مرغ پختیم اشکال نداره. مثلا تو خورش مرغ انقدر نمیخوره نه دوست ندارم من دارم. مثلا تو فسنجون من آبشو بیشتر دوست دارم تو قرمه سبزی آب قرمه سبزی رو بیشتر دوست سال دو اشکال نداره. مواظب خاطر سر. این اصل پیاز خورشه. قبل تعرف فرلشتن ما فوق. نه فایز اولا تو کنم فوق. آمی پیاز. آلو با وقتی ما وایسه بکنم بعد. اینجا جوش کنم بعدن آب قروی عشان اضافه کنیم. فعلا بعد اینجا جوش بکنم می وایسه آلو به هم. بکنم اصلا. این چقدر یخ زده است عیب نداره یخ زده باشه بهتر خورد میشه با موچ رو باید کار بکنیم چرا من هم سیر بکنم اما مدل های مختلف بکنیم گفتم همه سیره خوش واز بود. تو وچ. زیاد چیز نیست چسبان نی برنجش خواهر مشته بگمون اشکال نداره. حق سران الان. مشکل دیگه خواه. چی میخواد؟ الان پولیم یه ذره باید. چه باید بکنم؟ باش. وایسا مامان. الان واسه شما پولیم بریزم. واسه اصلا بچه‌ها. بریز نمیخوری این چی قلو باشه مرا چه خوش اینجوری پیاز خورش بخور. دیدی گفتم شطور را دارم میام بار صدای زنگوله میاد با بار آره. چقدر خوشمزه بود. آره عالیه بفرمایید. چه پیاز خورشی چه بودیم؟ آیدا با من و چه دواخانه. بیشتر زحمت شما دمی بکشید تو ما فقط دارم فقط. مثل جونش من. پیاز پخت کرده خوشم از ما تزکر ایت عاشق آلو مسما و ایت آلو مسما شکلا تناسب بینه فردا بسازم یه باغ باغلا فرستو سیر مالی فرستو باید شمیری چه کنیم باش مول مخاد باش یه نفرم هست خوب سبزی میسا چه تو بیستی الهیده یه نفرم هست سبزی